اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری. وگر مهر علی در سینه ات نیست، بسوزی گر هزاران پوست داری. بسوزی گر هزاران پوست داری. مولا علی جان، مولا علی جان. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع می کنم. قرائت متن اصلی کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه یا همون اسرار آل محمد علیهم السلام با ترجمه اسماعیل انصاری زنجانی خوئینی از صفحه 213 تا 216. ادامه غصب خلافت، یعنی جلسه اول غصب خلافت جلسه قبل بوده، این جلسه ادامهش هست. توطئه اصحاب سقیفه برای جلب عباس ابن عبدالمطلب. براء میگوید این خبر به ابوبکر و عمر رسید، سراغ ابو عبیده جراح و مغیرة ابن شعبه فرستادند و از آنان نظر خواستند. مغیره گفت نظر من این است که با عباس ابن عبدالمطلب ملاقات کنید و او را به طمع بیندازید که در این امر خلافت او را نصیبی باشد و برای او و نسل او بعد از خودش باقی بماند و بدین وسیله فکر خود را درباره علی ابن ابی طالب امیر المؤمنین علیه افضل صلوات المصلین راحت کنید، چرا که اگر عباس ابن عبدالمطلب با شما باشد دلیلی برای مردم خواهد بود و کار علی ابن ابی طالب امیر المؤمنین علیه السلام به تنهایی بر شما آسان شود. براء میگوید ابوبکر و عمر و ابو عبیده جراح و مغیرة ابن شعبه آمدند و در شب دوم از وفات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نزد عباس ابن عبدالمطلب وارد شدند. ابوبکر سخن آغاز کرد و خداوند عزوجل را حمد و ثنا نمود و سپس چنین گفت: خداوند متعال محمد حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم را برای شما به عنوان پیامبر و برای مؤمنین به عنوان صاحب اختیار مبعوث نمود و بر آنان منت نهاد که او را در میان ایشان قرار داد تا آنکه برای او پیشگاه خود را اختیار کرد و امر مردم را به خودشان سپرد تا مصلحت خویش را با اتفاق نه با اختلاف برای خود انتخاب کنند. مردم هم مرا به عنوان حاکم بر خود و مسئول امورشان انتخاب کردند. من هم آن را بر عهده گرفتم و به کمک خداوند متعال از سستی و حیرت و وحشت ترسی ندارم و توفیق من جز از خداوند متعال نیست. ولی من طعن زننده‌ای دارم که خبرش به من میرسد و برخلاف عموم مردم سخن میگوید. پاورقی شماره 6. منظورش امیر المؤمنین علیه افضل صلوات المصلین است. پایان پاورقی: او شما را پناهگاه خود قرار داده و شما هم قلعه محکم او و شأن و مقام تازه او شده اید. شما باید همراه مردم در آنچه بر آن اجتماع کرده‌اند داخل شوید و یا آنها را از آنچه بدان تمایل نشان داده‌اند منصرف کنید. ما نزد تو آمده ایم و می‌خواهیم برای تو در این امر خلافت نصیبی قرار دهیم که برای تو و نسل بعد از خودت باشد، چرا که تو عموی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هستی. اگرچه مردم مقام تو و رفیقت را دیدند و با این حال امر خلافت را از شما دو نفر منصرف کردند. عمر گفت: ای والله، شما ای بنی هاشم آرام باشید که پیامبر از ما و از شما است و ما از این جهت که به شما احتیاج داشته باشیم نزد شما نیامدیم، بلکه کراهت داشتیم که در آنچه مسلمانان بر آن اجتماع کرده اند مخالفتی باشد و در نتیجه کار بین شما و آنان بالا بگیرد. پس به صلاح خود و عموم مردم فکر کنید. سپس عمر ساکت شد. عکس العمل عباس در مقابل نقشه اصحاب سقیفه. عباس سخن آغاز کرد و گفت: خداوند تبارک و تعالی محمد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را همانطور که گفتی به پیامبری مبعوث کرد و برای مؤمنین صاحب اختیار قرار داد.
اگر این امر خلافت را به عنوان پیامبر طلب نموده‌ای که حق ما را گرفته‌ای و اگر به عنوان مؤمنین طلب نموده‌ای پس ما هم از مؤمنین هستیم و درباره خلافت تو نظری ندادیم و مورد مشورت و نظرخواهی قرار نگرفتیم و ما خلافت را برای تو دوست نمی‌داریم، چرا که ما هم از مؤمنین بودیم و نسبت به تو کراهت داشتیم. و اما این سخنت که در این امر خلافت برای من نصیب قرار دهی، اگر این امر فقط برای توست آن را برای خود داشته باش که ما به تو احتیاجی نداریم، و اگر حق مؤمنین است تو حق نداری به تنهایی در حق آنان حکم نمایی، و اگر حق ما است ما از تو به قسمتی از آن راضی نمیشویم. و اما سخن تو ای عمر که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از ما و از شما است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم درختی است که ما شاخه های آن و شما همسایگان آن هستید، پس ما از شما به او سزاوارتریم. و اما سخنت که ما می ترسیم کار بین شما و ما بالا بگیرد، این کاری که شما انجام دادید آغاز همان اختلاف است و خداوند متعال است که از او کمک خواسته می شود. سپس از نزد عباس بیرون آمدند. اشعار عباس درباره غصب خلافت. عباس این اشعار را سرود و گفت عربیش که 5 بیته نمیخونم، ترجمهشو میخونم. یعنی گمان نمی کردم این امر خلافت از بنی هاشم و از میان آنان از ابوالحسن علی ابن ابی طالب امیر المؤمنین علیه افضل صلوات المصلین منحرف گردد. آیا او اول کسی نیست که به سمت قبله شما نماز خواند؟ آیا او عالمترین مردم به آثار و سنن نیست؟ آیا او غریب العهدترین مردم به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیست؟ و آیا او کسی نیست که جبرائیل علیه السلام در غسل و کفن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم کمک او بود؟ کسی که آنچه از خوبی‌ها در همه مردم است در او وجود دارد، ولی آنچه خوبی در اوست در مردم نیست. چه کسی شما را از او منصرف کرد تا ما هم او را بشناسیم؟ بدانید که این بیعت شما اول فتنه است. خب این جلسه تموم شد. درباره ادامه غصب خلافت بود. از متن اصلی کتاب شریف سلیم و درباره توطئه اصحاب سقیفه برای جلب عباس ابن عبدالمطلب بود. همه شما عزیزان رو به خداوند متعال میسپارم. همیاری مالی و تبلیغی و دعا برای علامه اللهیاری، یگانه مدافع واقعی امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف و اهل بیت علیهم السلام در عصر حاضر، و دعا برای فرج حضرت ولی الله اعظم امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف، و نیز لعن دشمنان، غاصبین، قاتلین اهل بیت علیهم السلام، خصوصا غصب کنندگان ولایت امیرالمؤمنین علیه السلام و مدعیان دروغین ولایت امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف رو ورد زبانتون قرار بدید. همه شما رو به خداوند متعال میسپارم. خداوند متعال یار و نگهدار همه شما عزیزان. اگر دوزخ به زیر پوست داری، نسوزی گر علی را دوست داری، وگر مهر علی در سینه ات نیست، بسوزی گر هزاران پوست داری، بسوزی گر هزاران پوست داری. مولا علی جان